سلام. اول این کلیپ ها رو ببینیم. I just paid 3 bills just now with my own debit card. Like the independent black woman I don't want to be. I don't want to be INDEPENDENT. Do you know what that means? That means independent, motherfucker. I don't want to be independent anymore. You know, I don't want to be a strong, independent woman. I think we have enough strong, independent women. I don't want to be an independent woman anymore. I quit at being independent. I don't want to do this shit anymore. This shit is draining. You know, have dinner ready for your husbands when they got home from work. That is all I want to do. But no, you thought everyone wanted to be independent. I don't. I don't want to be independent. Break from dating, and I don't need a man. I'll take whoever. Just like get here ASAP. It's so fucking exhausting and draining to act like everything is okay. Now I'm like, I don't want to be this strong, independent woman. I don't. I can't believe I used to truly feel so empowered by being like, I would never let a man support me fully. It took me 2 years in corporate America to be like, yourself. I would love if somebody came in here. I don't want to be independent anymore. Good luck with that. بعضی وقتا یه چیزایی آدم نمیفهمه مگه اینکه دیگه دیره. مخصوصا واسه خانوما وقتی مهمترین سرمایه خودشونو یعنی زیبایی و جوونی، حالا واسه بعضیایی که دیگه تقریبا قصه تمومه، پاکی، بکارت، اون پیوریتی یا خالص بودنشونو از دست دادن، دیگه شرایط اینو ندارن که بتونن به قولی جبران اشتباه کنن. مثلا یه خانومی که تو سن 19 20 21 حالا جوونی 16 17 سالگی میتونست بهترین جفت خودش، یه آقای تحصیل کرده یه پولدار قوی فلانه، بهترین مورد برای خودش انتخاب کنه، سنش که بالا میره دیگه نمیتونه از اون انتخاب کنه، دیگه باید به قولی she will take whoever. Change my mind. I'll take whoever. هر کی که شد. حالا واسه مرده یه ذره بحثش فرق میکنه که تو پادکست مربوطه توضیح دادم. اما خب رسانه و جام و فضای به قولی تیک تاکی ها، اینستاگرامی و ماهواره و فلان و بمان یه القایاتی به خانوما کردن، یه توهماتی توی ذهنشون گذاشتن که اینا خیال میکنن خب حالا همیشه وقت هست، الان برم تحصیلاتمو ادامه بدم، الان برم کارمو پیدا کنم، تو شغلم موفق بشم، فلان کنم، مستقل بشم، قوی بشم، بعدن حالا وقت ازدواج و نمیدونم رابطه و اینا. خب آره میری دنبال اینا، ولی خب از طرفی مهمترین چیزی که واسه یه زن خیلی مهمه اون سن میگذره، میشه 31 سالش، 35 سالش، 32 سالش، 28 سالش، بعد دیگه ارزشاش رو به پایین میره، چون واسه زن با گذشتن سن ارزشاش رو به پایین میره. برعکس یه مرد این حقیقت دنیاست، راز بقاست. این خزعبلات مدرنیته و اینا یک چیزایی توی ذهنشون گذاشتن، اینا میرن دنبال اونا، اون ارزش‌های اصلی رو از دست میده. خوشگلی، زیبایی، قشنگی، پاکی، اون بگیج نداشتن، اون تجربه های بد نداشتن، مشکلات روانی و روحی اینا پیدا نکردن به خاطر تنها بودن یا با رابطه های غیر واقعی و غیر مهم و غیر جدی زندگیشونو پر از سم و اینا کردن. خب دیگه گیرش نمیاد اون چیزی که میتونست تو جوونی گیرش بیاد. و یعنی نگاه کنیم دیگه، آدمی، مردی که شرایط خوبی داشته باشه مثل فلان بازیگر، زورش برسه دیگه وقتی سنش بالا 35 40 ساله شده نمیره یه زن 35 40 ساله بگیره، که میره مثل فلان بازیگر یه زن 20 ساله خودش جوان‌تر میگیره، درستش هم همونه، دمش هم گرم، کارش هم درسته. باقی اونایی که نمیکنن یا توی این به قولی دم به تله مدرنیته میدن، مثل تمام اطرافیان که میبینیم سن بالا ازدواج میکنن با یکی سن بالا، به مشکل میخورن مثل تمام سلبریتی یا فلان بازیگر معروفه که گل زیاد زده، موفق نمیشه زندگیشون. این واقعیت. The Western woman, the American woman, from a standpoint of marriage and family, this is the worst place in the world to choose a wife. Not only worst place in the world, it's the worst place in the annals of history to choose a wife. Attention to a woman is like crack cocaine. And so she's seeing these things on the internet, and she's got guys in her DM, and they're giving her a false idea of their value. The male attention is monopoly money. Because when you hit 35, and that attention starts to go away, and you start looking for men, the kind of men you want, now you're competing with the younger, hotter, more fertile girl. There's a reason that God starts, the creator starts, you start to lose your eggs, what, in the mid-30s? خلاصه خانومه میره دنبال سواد و تحصیلات و مدرک و کار و فلان، در صورتی که اصلا نیازش این نیست.
مثل مرد نیست که باید بره مثلا خونه بخره، کار پیدا کنه، ماشین بگیره، فلان کنه، مهریه جور کنه، ردیف کنه، بیاد برس خانومه رو ببره مثلا ازدواج کنه. که میگم راز بقا این بوده. حالا شما بیایی بگو آی نمیدونم برابری فلان زنا فلان، خب از دست میدن دیگه. مدرک به دست میاره، پول به دست میاره، کار به دست میاره، ولی خب یه چیزایی از دست میده که وقتی میفهمه دیره. حالا اینکه از طرفی جای یه مرد توی بازار کار میگیره، رقابت کاری برای یه مرد سخت‌تر میشه. یعنی یک مرد از بین مردها براش سخت‌تره که بیاد این خانومو حمایت کنه، باشه ازدواج کنه، واسش پروواید کنه، فراهم کنه، زندگی خوبو فراهم کنه. یه مرد کمتر میشه، شرایط یه مرد سخت‌تر میشه که بازم به این خانوم لطمه میخوره. I'm 27. 36? Has dating gone easier for you or harder? Harder. Definitely harder. Why is that? It's harder because I've already built a life that I really love, and so I don't want to make compromises. So your standards have gone higher? Oh yeah. The pool is getting smaller, my standards are getting higher, so I don't know what to say. At 36, what are the men like in your dating pool? They're there. There's a range of men, I would say, but it's hard to find something that you have in common with a bunch of, I don't know, there's a lot of men out there, but just not what you're looking for sometimes. Did you think you had a better shot at getting into a relationship when you were younger? Yes. I'm an old lady, but also... but she doesn't look like an old lady. Look at her, she's hot. از یه طرف با بالا رفتن سنش آپشناش از دست میده، از یه طرف با بالا رفتن درجه اجتماعی، جایگاه اجتماعی خودش آپشناش کمتر میشه. یعنی تو شرایطی که آپشناش کمه خودش جایگاهشو میبره بالاتر از مردای دیگه مردا و هی آپشناش کمتر و کمتر میشه. انگار که مثلا مثل قد خیلی بلند برای خانم خیلی آپشناشو کم میکنه، وقتی اوریج میانگین مردای دنیا همچون قد بلندی که تو فیلم‌ها نشون میدن نیستن. بعد از طرفی هم این خانومی که از لحاظ تحصیلات، کار و جایگاه اجتماعی اینا رشد کرده، از یک سری مردها به قولی لولش بالاتر رفته، خب آپشن‌های خودش کمتر میشه دیگه. این دیگه نمیتونه با یکی ازدواج کنه که خودش کمتر درآمد داره، از خودش سوادش کمتره، از خودش حتی گاهی سنش کمتره، فهمش کمتره. اونم این که خانم‌ها زودتر به بلوغ ذهنی میرسن، ذهنشون خب متفاوته. حالا اینا خودش بحث‌های متفاوتی که توی پادکست یه بار کلا توضیح دادم، تو این کانال هست. حالا حرف که توی این موضوع زیاد دارم، کم کم حالا سعی میکنم با این چیزا یه چیزایی ما به نظرم توهمات فیلم ها اینا مخصوصا تو جوامع مثل ایران اینا خیال میکنیم اونور چه خبره. خوبه که مردم ببینن از زبون همونا، از زبون مردم معمولی همونا ببینن چه اتفاقایی داره میفته. این بد نیست. حالا کم کم مسائل مختلف رو باز میکنیم. Guess I gotta do it in English. Hey, you must wake up and stay focused. It's a dark and crazy world out there. You must stay focused. Stay focused, brother. And before you go, smash the dark out of that mother ducking subscribe button and put a ducking like on the ducking video. See you later. Is that it?